بزرگان از خودشون که نگفتن. بازم تکرار میکنم، دروغگو رو رها کن، اون مزور رو رها کن، تو باش با این کارا، تو باش با این سخن امیرالمومنین، چیکار با اونا داری؟ بیفرماید قد احیا عقله و امات نفسه حتی دق جلیله و لطف غلیظه تبین و علا جمیع انبیاء الله و رسوله و ملائکته و شهداء و صدیقین و لعنت على اعدائهم اجمعین و لا حول و لا قوة الا بالله العلی العظیم. عزیزان، خداوند انشاءالله شرح صدر و نورانیت باطن شماها رو زیادتر کند و خدا را قسم میدیم به حق مولایمون امام زمان علیه السلام که هممون را وفق به درک فیضها و ظرائف این ماه عزیز بدارد. امشب ما سهمیمون از قرآن آیه 76 از سوره مبارکه مریم است. آیه را میخونم: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و یزید الله الذین اهتدوا هدا والباقیات الصالحات خیر عند ربک ثوابا و خیر مردا. این آیه 76 از سوره مبارکه مریم. نظیر این آیه در سوره مبارکه کهف است که اون یه اندک فرقی با این داره، انشاءالله بعدها به اونم میرسیم. والباقیات الصالحات خیر عند ربک ثوابا و خیر عملا. و این طور است، این یکی آیه که میشه خوندیم: والباقیات الصالحات خیر عند ربک ثوابا و خیر مردا. آیه 76 از سوره مبارکه مریم. و حالا انشاءالله وارد تفسیر بشیم و با شما عزیزان معنوس شویم. و یزید الله الذین اهتدوا هدا، یعنی اونهایی که هدایت پذیر باشن خدا هدایتشون را زیاد میکنه. این یه جمله است. ولی باقیات الصالحات خیر عند ربک ثوابا و خیر مردا، اگرچه دنباله این آیه است، ولی چون دو تا مبحثه، امشب جمله اول رو صحبت میکنیم که دو تا مبحث با هم مخلوط نشه، روشن بشه. و به هم ربط هم دارن، البته که ربطشم ان شاء الله اگر زنده بودم خواهم گفت. علل حساب امشب این صحبت جمله اوله. یعنی چی که خداوند هدایت پذیرها رو زیاد می کند؟ این یه بحث بسیار بزرگی است که عنوان بحث این سایون علما بزرگان بر حسب استفاده از قرآن و احادیث گفتن هدایت دو قسمه: هدایت عامه داریم و هدایت خاصه. هدایت عامه هدایتی است که بر همگان عرض شده، استثناء هم درش نیست. تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده لیکون للعالمین نذیرا. قرآن رو نازل کرده پیامبر برای جهانیان نظیر شود، دین بدهد، استثناء نیست. معجزات انبیا هیچ کدوم پشت پرده نبوده، تمام خرق آدا که از اینا سر می زده تماما آقا در برابر چشمان مردم، در ملاء عام، حتی در برابر چشمان دشمنان نمره یکیشون صورت می گرفته. و هیچ سوره‌ای بر پیامبر سری نازل نشده، یعنی سری نازل شده ولی علنی عرضه شده، علنی خونده شده. این هدایت عامه است. و قول الحق من ربکم فمن شاء فلیؤمن و من شاء فلیکفر. انا هدیناه السبیل اما شاکرا و اما کفورا. مراه را نشونش دادید انسان، توجه فرمودید. هدایت عامه است، برای همه رسیده، مگر البته ممکنه عده‌ای باشن در مکانی
جایی به عللی حرفی به گوششون نرسیده باشد، در لسان قرآن به اونا مستضعف گفته میشه، الا المستضعفین من الرجال والولدان، که آیه داره در سوره مبارکه نساء، که در واقع مستضعفین اونهایی که جداً امکان هیچ تبلیغ در حقشون نبوده به اونا میگن مستضعف، و خداوند متعال اونها رو در آخرت مورد مرحمت قرار میده. مستضعفه، بیچاره است، نرسیده به گوشش. اما اونایی که تبلیغ به اونها رسیده، اینا مشمول هدایت عامه بودن. بسیار خوب، آقا اینا آمدن دیدن که پیغمبری مبعوث شده، معجزه داره، کتابی داره، آمدن نزدیک و چشم گفتن، لبیک گفتن، اینا چی شدن؟ شدن مهتدی، یعنی هدایت پذیرفتن. قبول کردن و میگن شما هرچی بگید اطاعت میکنیم. خب نماز بخونید، چشم. حضرت فرمود صلوا کما رأیتمونی اصلی، مثل من نماز بخونید، چشم. زکات بدید، چشم. خمس بدید، چشم. روزه بگیرید، اطاعت کردن. حالا اینا هدایت پذیر شدند. خب پس از اینکه هدایت پذیر شدند، میخوام خیلی ساده بگم که جوانهای عزیزمون براشون جا بیفته. تعبیر سادهش این است که پس از اینکه هدایت پذیر شدن، در تازه‌ای به دل باز میشه، یعنی یه سهمیه خصوصی هم بهش میدن غیر از اون چی که بر همگان عرض شده. اون دومی رو میگن هدایت خاصه. شما از سیاق آیه متوجه میشید و یزید الله الذین اهتدوا هدا. یه وقتی خدمت یکی از اولیاء خدا رسیده بودم، این جمله آیه نور را خدمت ایشون خوندم، رضوان الله علیه، که خیلی مرد بزرگی بود، خیلی بزرگ. بعضی از رفقا گفتم در عظمتش همین بس که وقتی حضرت آیت الله آیه بهاءالدینی را میخواستیم ببریم نمازش بخونه، بدنش هنوز رو زمین بود. فرمود که در برزخ حکومت داره، حکومت برزخ دیگه با توپ و تانک نیست، حکومت برزخ هم یه حکومتیه که از عقل ما خارجه. فقط این مقدار تا حالا به دست رسیده که میرزای قومی در برزخ حکومت داره و اشخاص دیگه هم احتمال داده شده، از موضوع خارج میشیم. قرار این شخصی که عرض میکنم خدمتش رسیدم و جمله آیه نور را براش خوندم، سوره نور رو، و ازش پرسیدم که آقا این ناظر به هدایت خاصه است یا نه، باور کنید آنچنان مرد ساکت شد، رنگش پرید، که من یه قدری تأمل کردم که خدایا این چه بزرگواره و این که قرآن اینقدر مؤثر در بندگان ممتاز خدا. بنده اونجا دیدم وقتی ساکت شد، خوب یادم، رنگش پرید. بعد از این که یه قدری سکوت کرد، فرمود بله، ناظر است به هدایت خاصه. یه جمله کوتاه در سوره نور وقتی پیغمبر اکرم رو توصیف میکنه، بعد میفرماید که و این تطیعوه تهتدوا. این جمله رو تماشا کنید، یعنی اگر از این پیغمبر اطاعت کنید هدایت مییابید. من از شما عزیزان سوال میکنم، چه کسی از پیغمبر اطاعت میکنه جز هدایت یافتگان؟ کافر که از پیغمبر اطاعت نمی کنه. یعنی همین هدایت یافتگان از پیغمبر اطاعت می کنن. به همونا میگه و این تطیعوه، ای هدایت یافتگان، اگر از پیغمبر تبعیت بکنید تحت دو، یه هدایت دیگه بهتون داده میشه، یه در دیگه به دل باز میشه. این همه که صحبت بزرگان رو می کنیم که خداوند متعال در رحمت رو به روی اینا باز کرده بود و هر کدوم سهمیه‌ای داشتن و هر کدوم کشفی داشتن، شهودی داشتن. اینا دیگه اینا مزاح که نیست، گفت بیهود سخن به این درازی نبود. حالا اینجا مبحثی پیش میاد، اون مبحث این است که این هدایت خاصه چی هست، به کسی برسه چی میشه. اون چی که در این بحث بسیار مهم است آقایون خواهران، توجه کردن به مراتب این هدایت است. یعنی نه این است که در هدایت خاصه همه یکسان میشن، نه،
مثل یه چراغ ایسا. ببینید به بعضی یه دونه شم میدن فقط جلوی پاشو ببینه چاله نیفته، به بعضی یه چراغی میدن یه چند متری هم جلوترشو میبینه، به بعضی یه چراغی میدن که 100 فرسخ جلوترشو میبینه. و این در مراتب پایین هدایت فقط گفته میشود، اگرچه در تمام مراحل هدایته، ولی در مراحل بالا و قوی تر ای بسا اسمش عوض هم میشه. چی بهش گفته میشود؟ کشف میگن، شهود میگن. بله البته ناگفته نماند که بنده اینو به جوانهای عزیز به شماها بسیار گفتم تا کنون، هرگز و هرگز یک دروغ یا یک شخص دروغگو یا یک چیز بدلی شما را به اصل مطلب بدبین نسازد، نسبت اصل مطلب دل سرد نکند. خب ما میدونیم که در دنیا طلا هست، حالا یک کسی یه چیز بدلی نشونمون داد، نباید نسبت به طلا بدبین بشیم که اصلا طلا نیست، دروغ میگن. مدعیان کشف به دروغ در جهان زیاد بودن و هستن، خیلی هم هستن، دوربر خود منم خیلی میچرخن، تا کنون خیلی شده. به بعضیشون شد گفتم که تجدید نظر کن، مثلا دروغ نگو، به بعضی هستن به روی خودم نیاوردم، دیدم یه دروغویست که بله با گفتن من اصلاح نمیشه، میاد پیش من آدی شد ما از نمیدونم برکت جدت بودن چیز رو دیدیم، میگم باشه گوارا باشه، میدونم دروغ میگه. و بعضی از اینها خیلی عجیبن، یکیشون در روبر مقابل ذریح حضرت رضا سلام الله علیه، من تعجب کردم ها روبروی ذریح حضرت دروغ گفت به من، به دروغ میگفت در کشفم حضرت رو دیدم، که میدونستم دروغ میگه، من دهر کشف نیستم ولی راستگو دروغ رو تشخیص میدم به لطف خدا، که علائمی هست بالاخره. پس بالاخره یه وقت میبینید که یک نفر یه هدایت خاصه ای داره، اندک نوری داره، میبینید یه آدم خوبیه، آدم سربزیریه، منظمیه، پاکیزه است، اون به همین نسبت برخوردار شده. ولی یکی دیگه است نه، اون طرف پرده رو هم یه قدری میبینه، به این میگن کشف. البته کشف مراتب داره. بذارید از امیرالمؤمنین سلام الله علیه یه بسته براتون نقل بکنم، ببینید که اینا ریشه در اخبار حادیث داره این حرفا. بازم تکرار میکنم، اگر دروغویی پیدا شد، دکونداری پیدا شد، مزوری پیدا شد، او ما را دلسرد نکنه. از امیر المؤمنین سلام الله علیه نقل میکنیم که دیگه امام است و معصوم، ببینید حضرت در جمله های بسیار کوتاه چیکار کرده. یک نفر را توصیف میکنه، قد احیا عقله، عقل خود را زنده کرد، و امات نفسه، نفس رو میران. اینا لازم و ملزوم با هم. شما میگین که خورشید طلوع کرد، روز به وجود آمد، اینا ظاهرا دو تا جمله است ولی یه حرفه. طلوع خورشید جز به وجود آمدن روز چیز دیگه نیست، وگه خیر از اینه، لازم و ملزومه دیگه. میشه خورشید طلوع کنه و روز موجود نشه؟ همچنین نمیشه. این احیاء عقل و اماته نفس لازم و ملزومه، یعنی عقل زنده بشه نفس میمیره، نفس زنده بشه عقل میمیره. در اینجا تمثیلی براتون عرض میکنم از خود قرآن. در قرآن خوندید که در سوره مبارکه بقره یه قضیه برای بنی اسرائیل پیش اومده بوده، دو تا طائفه سر یک مقتول به جان هم افتاده بودن، یه نفر کشته شده بود، دو تا طائفه مدت ها بود به جان هم افتاده بودن، می جنگیدن، اینا می گفتن شما کشتین، اونا می گفتن نه ما نکشتیم، و قاتل معلوم نبود چیه. خلاصه اینا دیگه بیچاره که شدن، آمدن خدمت حضرت موسی علی نبی نبا آله و علیه السلام که آقا یه کاری بکن برای ما، بی خسته شدیم. حضرت موسی فرمود ان الله یأمرکم ان تذبحوا بقره، عنایت بفرمید ذرائع زیاد داره.
خدا امر میکند که شما گاوی بکشید. ببینید بقره تن تنوین داره، این تنوین رو میگن تنوین تنکیر. و البته ابن هشام صاحب مغنی رأیش این نیست، ولی بزرگتر از او رأیش این است. او گفته تنوین تمکنه، ولی رضی استرابادی که به نظر قاصر من از ابن هشام بزرگتر است، ایشون فرمودن این نوع تنوین ها هم تنوین تنکیره هم تمکنه، ایت نداره دارای دو جنبه باشه. یعنی ترجمهش این میشه خدا امر میکند شما گاوی بکشید. گاوی شاید به یه نفر میگید که برو برای من سیبی بیار، مشخص نمی کنید که دیگه هر سیبی بیار قبوله. ان الله یأمرکم ان تذبحوا بقرة، خدا امر میکند گاوی بکشید. اینا آمده بودن مشکل حل بشه، حضرت موسی میگه گاو بکشید. خب نمیدونن که قضیه چیه. برگشتن میگن که اتتخذنا هزوا، ما رو مسخره میکنی. قال اعوذ بالله ان اکون من الجاهلین، فرمود پناه میبرم به خدا که از نادانها باشم. یعنی چی؟ این مسخره کار نادانها. بالاخره آخر گفتن که پس از خدا بخواه که این گاو چجوری باشد. ایراد بنی اسرائیلی که میگن از اینجا مونده، شاید یکیش علتش این باشه. آخه خب شما چه کار دارین چجوری باشه؟ خدا گفته یه گاو بکشین، شما چه کار دارین چه شکلی باشه، سنش چی باشه؟ روایت دارین میفرماید که اگر این حضرت موسی را سوال پیچ نمی کردن، حدیث ها هر گاوی را می کشتن قبول بود. خودشون تکلیف خودشون زیاد کردن. کسی رسید خدمت معصوم گفت آقا ما که مستطیع میشیم هر سال باید بریم مکه. فرمود چرا میپرسی؟ نمیترسی بگم هر سال برو؟ بعضی تکلیف ها با سوال درست میشه اصلا. چی کار داری تو؟ خدا میگه گاوی بکشید، اینا میگن چه شکلی باشه. خدا هم دیدی را اذیت میکنن، گفت چشمتون کور. حالا که اینطور شد یه مشخصاتی معین میکنم یه قدر سرگردون بشید. خلاصه مشخصات معین شد، باید زرد باشه، سنش اینجوری باشه، نمیدونم از کنم که فلان مشخصات رو داشته باشه. و این تطبیق شد بر گاوی که بالاخره خریدن. میفرماید که قل نضربوه ببعضها. ببینید اگر ما یک گاو بخریم بکشیم قاتل رو پیدا نمی کنیم. این یک قدرت نمایی بوده، معجزه بوده، از معجزات حضرت موسی بوده. الان آیه رو دقت کنید، قل نضربوه ببعضها کذلک یحیی الله الموتا و یریکم آیاته. خدا می فرماید که یه عضو از این گاو رو که وقتی کشتیم بزنین به بدن مقتول، مقتول زنده میشه، قاتل خود را معرفی میکنه. بعد میفرماید که خدا ببینید مرده ها را اینطور زنده میکنه و آیاتش به شما نشون میده. یعنی این آیاتیست نشون میده، و الا اینطور نیست که یه قاعده کلی باشه آدم گاو بکشه قاتل رو پیدا کنه. نه، یه استثنائیه. بالاخره کشتن گاو رو. قرآن میگه فذبحوها و ما کادوا یفعلون، این گاو را کشتن ولی دیگه نزدیک بود نکشن، تا اینقدر استادگی کرده بودن. بالاخره یه عضو از این گاو رو، گاو کشته شده رو آوردن زدن به بدن مقتول، مقتول زنده شد. گفت آقا این همه به جان هم نیفتید، برادر زادن منو کشته، قاتل خود را معرفی کرد. دقت میکنید یکی از مفسرین قرن هشتم در ذیل این آیه ذوق لطیفی نشون داده، گفته آنچنان که گاو را کشتن و عضوی از اون را به مقتول زدن، مقتول زنده شد، قاتل خود را معرفی کرد، میگه گاو نفس را اگر بکشی این عقل مرده، این قلب مرده زنده میشه و قاتل خودش هم معرفی میکنه. عجیبه. یعنی نفس کشی بکنی اصلا میفهمی کار از کجا لنگه، کار از کجا خرابه. یکی از اولیاء خدا به من گفت، رضوان الله علیه، گفت رفتم در کربلا مدتی موندم، بنا را گذاشتم بر نفس کشی. میگفت آقا تمام مسائل از زیر چشمم عبور میکرد. اگر زنده بودم انشالله در شبهای آینده راجع به این قسمت هم با شما صحبتی
خواهیم داشت که یه وقتی اعمال رو حتی به آدم نشون میده. دقت فرمودید، میگه گاو نفس رو بکش، بزن به عقل مرده، به قلب مرده، زنده میشه قاتلشو نشون میده. میگه قاتلم این چیه؟ قاتل دل شکستنه. آدم میفهمه کار از کجا لنگه. برگردید به کلام آقا، قد احیا اخلح و امات نفسه حتی دق جلیله و لطف غلیظه فبرق له لامع کثیر البرق. این هدایت خاصه اینه. ببین از قدم ریشه در اخبار داره، کشف، شهود، هر چی شما بگید ریشه در اخبار حادث داره. بزرگان از خودشون که نگفتن. بازم تکرار میکنم، دروغگو رو رها کن، اون مزور رو رها کن. تو باش با این کارا، تو باش با این سخن امیرالمومنین، چی کار با اونا داری؟ بی فرمایت قد احیا عقله و امات نفسه حتی دق جلیله و لطف غلیظه فبرق له لامع کثیر البرق. قرآن چی میگه؟ بیزید الله الذین اهتدوا هدا. قرآن ناطق چی میگه؟ فبرق له لامع کثیر البرق. درخشندهی براش درخشید. کثیر البرق یعنی چی؟ آدم به ادبیات عرب وارد نباشه میگه کثیر البرق یعنی خیلی پرنور. نه، کثیر البرق یعنی کثیر القطع والوصف. قطع وصف میشه در اول، در اول اونطور نیست. اگه تو موفق بشی شروع کنی به کار، هدایت خاصه قطع وصف میشه. یعنی یک روز میبینی که آمد، یه روز نیمد. در اول اینطوریه. همین که گاه گاه میاد چکار میکنه؟ عبارت آقا این است، میفرمد سعبان له طریق، راه را نشونش میده. عرض نکردم چرا به آدم میدن چرای پاش را میبینه؟ عرض کردم دیگه، سعبان له طریق و سلک به سبیل. دستشو میبرن، میبرن اصلا از این راه میبرن. بعد میفرمد و تدافعت الابواب الى باب السلامه و دار الاقامه. بالاخره اینقدر ابواب نشونش میدن، منزل نشونش میدن، خیلی مسائل نشونش میدن. قطع وصل میشه، نالشو در میارن، گریهشو در میارن، گاهی خطشو در میارن، آخر سر میاد میرسه به جایی که دیگه اونجا مقام استقراره. البته مقام استقرار باز با معصوم و غیر معصوم خیلی فرق داره. حالا انشالله اینا را توضیح میدیم. تا رسیدیم به اینجا، و تدافعت الابواب الى باب السلامه و دار الاقامه. اصلا عجیب سخنیست. ابن عبدالحدید یک سنیه، سنیه خیلی سنیه متعصبی هم از سر مواردی که تعصب نشون میدادن میفهمه. نگاه نکنید به اینکه شرح نهج البلاغه نوشته، مؤدبه ولی متعصبم هست. به اینجا که میرسه میگه هازا اجل کلام انت سلوک، گفته بزرگترین کلام در سلوک این کلامه. اصلا تمام قواعد سلوک رو حضرت در چند جمله بیان کرد. خب وقتی که اینطور میشه، این صاحب این حالت گاهی قطع، گاهی وصله. وقتی قطع میشه نالش بلنده، وصل میشه باز یه حالت دیگه داره. در لسان منتسبین به عرفان که میخوام حالا از لسان اونها، چون اگه بخواییم یه وقت حرفشون متوجه بشیم باید لسانشون هم بدونیم، در لسان اونها به اون حالتی که وصل میشه به اون حالت وقت گفته میشود. که شیخ ابو علی سینا انصافا بنده اعتراف میکنم به این مطلب که مادامی که این آخر اشارات رو ندیده بودم، شیخ را یک فیلسوف خشکی می دانستم. چنون که الانم افرادی رو سراغ دارم که آخر اشارات رو ندیدن، حتی صحبت بشه در محافل علمی او را فیلسوف خشک می نامن. ولی آخر اشارات رو دیدم، دیدم بینی و بین الله به همین قدر که فیلسوفه همین قدر معارفه. خیلی مرد بزرگی که البته احتمال داده میشه که ابن عبدالحدید هم احتمال داده که از سخن حضرت الهام گرفته. ابن عبدالحدید میگوید که این سخن
هر کس هر چه گفته از اینجا گرفت، چون هیچ کس مثل امیرالمومنین نمیتونه حرف بزنه. امام متصل به غیبه، عرفای عالم تمام جمع بشن، یک ناخونش نمیشن، خاک پاش نمیشن. امام المبهدینه، سید اوصیات. علی کل حال اگرم از اینجا الهام گرفته که گرفته، خیلی ماهرانه و عالمانه الهام گرفته. حضرت میفرماید که تبرق له لامع کثیر البرق، شیخ میگوید که و کل وقت یکتنفه وجدان، میگه هر وقتی، یعنی هر وصلی که یه بار وصل میشه، میفرماید بین دو تا وجد قرار میگیره، یکی وجد شادیه، یکی وجد اسفه. به اینم وجد گفته میشه، وجد اسف در لسان عربی. یک مهمان عزیزیه، توجه فرمودید، مادامی که نیومده یه وجدیه که الان میرسه، آدم خوشحاله، هی میره پشت در برمیگرده. وقتی آمد، وقت آمدنش اگر خیلی عزیز باشد، سربسته عرض میکنم دلم میخواد خدا شماها را به این مقامات برسونه، منم برسونه، من که هیچی، حتی آدم نشدم، خدا من اول آدم کنه، این مقامات که دیگه پیشکش، شماها که نورانی هستی شماها را برسونه. وقتی آمد به اون حالت حیمان گفته میشه، حیمان به ها احوز، یعنی حائمه. دیشب گفتم براتون که مجلسی اول یک مجتهده، شوخی نیست. امام زمان سلام داره میگه بیا بشین، میگه بی ترسم کافر بشم. آخه مجتهد به امام زمان نه همجور جواب بده. آقا وقتی میگه بیا بشین، آقا شش میام میشینم. میگه بی ترسم کافر بشم. گفتم یه اهل فضلی از من پرسید که چرا همچه جوابی داده. من در سرم حالت حیمان بوده، دستاشو گم میکنه، نمیدونه چه بکنه، کی بگه. توجه کردید که مهنت قرد زبور افزون است. بالاخره و کل وقت یکتنه پو بجدان، وقتی نیمده شادیه، وقتی میاد حالت حیمانه. مخصوصا اگر اول کار باشه حیمان قوی تر میشه، که اینجا حرفایی هست که دیگه بله این حرفا در منبر گفته نمیشه، چه کنم آخه. والله بعضی هم میگن چرا شما بعضی چیزا رو نمیگین؟ آخه من دکون بقالی نیست که منبره، باید با هم زمان راضی بشه. آخه چی بگم؟ سر نخالا میگن، یه خودم خودتون فکر کنید. وقتی که مهمون رفت، اون وقت اون وجد اسفه، وای چه کنم که رفت. دیدم بنده کسی را که در اون وقتی که وصل بود پرواز میکرد. آقا وقتی قطع میشد نمیشد باش حرف بزنی، نمیشد باش حرف بزنی. میگفت خدا شاهده، گفت تمامه، به خودم گفت، گفت تمام هستی و آتش بزنم دیگه برام مهم نیست. همینطور قد وست قد وست 80 سال گریه کرد که بعد از 80 امام زمان سلام علیه رو دید. حضرت فرمود تا اینجا خوب آمدی، مقام استقرار بود دیگه. و تدافعت کن ابواب الى باب السلامه و دار الاقامه، گفت خوب آمدی تا اینجا. خیلی حرفه ها. امام زمان کارنامه 80 ساله یک نفر امضا کرده، بگه همش لیسته. خدا میدونه من و شما فقط میشنویم. خیلی عجیبه، تا اینجا خوب آمدی که مست شد و مستم از دنیا رفت. که وقتی رفت خلاصه چیزایی دیده بودن، مسائلی شده بود که اگر چنون که یه وقت فکر کنم اجازه شرعی داشته باشم بعضی چیزا رو عرض میکنم. خدا کنه ما همه ها دنبال اولیا، انبیا، دنبال ائمه بریم. پس بنابراین این درک به دل باز میشه مراتب داره. حالا یه وقت در حدیست که میگن آدم خوبیه، یه وقت در حدیست که از یه ریزکاری های خبردار میشه آدم آقا به قدری تعجب میکنه که از کجا خبردار شد. یه ریزکاری های عجیبی، یه قضیه براتون بگم اگرچه سنگینه ولی حالا بدون بعضی اسمها به هست بعضی چیزا عرض میکنم که میگم گاهی به حدی می. خدا کنه ما همه ها دنبال اولیا، انبیا، دنبال ائمه بریم. پس بنابراین این درک به دل باز میشه مراتب داره. حالا یه وقت در حدیست که میگن آدم خوبیه، یه وقت در حدیست که از یه ریزکاری های خبردار میشه آدم آقا
به قدری تعجب میکنه که از کجا خبردار شد. یه ریزه کاری های عجیبی. یه قضیه براتون بگم، اگرچه سنگینه ولی حالا بدون بعضی اسمها و حرف بعضی چیزها عرض میکنم که میگن گاهی به حدی میرسد که از ریزه کاری ها خبردار میشه هدایت خاصه. امیر المومنین که شوخی که نمی کنه، فعبار علیه طریق را را میشون میده، سه نوره کم میندازه، برو آقا جم برو و سلکه به سبیل دستشن میگرن اتا. یه قضیه براتون میگم یادگار باشه، جزئیات شم انشاءالله دیگه نمیخواید از من. اونا که نماز شبشون قضا شده صلوات بفرسته. بالاخره همه که قضا نشده بود که یه دونه نخلوت بفرستید. بعد کشفا بعد هدایت ها خیلی عجیبه. این قضیه را که میگم براتون، این برای من از آب گذشته است. یکی از اولیاء خدا که بزرگان بسیار به او مراجعه میکردن، یعنی ببینید یه وقت هست که از یه آدم مثلا عالم ندیده یه آدم دلبری بکنه مهم نیست، ولی یه وقت هست که علما که حوزه ها رو پیر کردن بلنشن برن دنبال یک نفر. توجه فرمونید. خلاصه یک نفر الان مثلا شهر به عمرش ندیده باشه، اصلا به عمرش شهر ندیده ها، وارد شهر بشه یه دونه از این قاباینه ها نیست میذارن، یه چند تا سیگار هش میذارن، نمیدونم یه چند تا مثلا بسته سوزن قفلی یا نمیدونم سنجا قفلی، یه چند از این چیزا همون ازش دلبری میکنه، همونجا میشکوب میشه. ولی شما شهری ها میرین تو بازار کار دارین، از برابر طلا فروش حتی رد میشین، نیش وای نمیشین نیش وقت، مگه که یه وقت بخوای واقعا چیزی بخری و الا دنبال کارت هستی ازت دلبری نمیکنه. اگر آقایون یه چیزی از اهل خبره دلبری کرد مهمه، این ولی که من عرض میکنم خدا میدونه کسانی که به فلک باج نمیدادن میرفتن پیشش، مثل بچه میرفتن زمین، نقش زمین میشه، یه محبتی بفرمید، آقا توجهی بکنید، التباس میکرد. خیلی کشفاش این آدم، یکی از کشفاش مثل اینکه شاگرداش خیلی کمیابه، یه شاگردی داره سیدم از خدا رسوند، اونو به من گفت. چند سال پیش بود، آقا بنده در منزل تنها نشسته بودم، یه وقتم در میزنن برنا نبود کسی بیاد، گفتم آره دیگه بالاخره در میزنم بریم ببینیم چیه. رفتم دیدم سیده، خدایی همست که دنیا را به من دادم. این سید از شاگردهای عزیز اون ولی خداست و بعض اسرادش هم پیش اون سیده. بردمش بالا، احترامش کردم، خواستم دستش ببوسم. بالاخره این قضیه را گفت به من، یکی از کشفهای خیلی ظریف، عنایت کنید گفتن خیلی شنیدنیه. گفت یک نفر بود اهل علم بود، اهل علم، و عرض کنم حضورتون که آدم خوبی بود، حالا به هر عنوان مخصوم نبود، شد یه خطاهای سر بزد ازش، سیدم بود، مثل این که فرض کنید حالت شبیه کشف به اون سید دست داده بوده در زمان این ولی خدا که میگم ریزکاری ها را میدونست، از کشف کسی دیگه هم با خبر میشد اینطوری ها. بله عجیبه. عرض کنم که در حالت فرض کشف مانندی حضرت رو دیده بود اون سید، امام زمان سلام الله علیه رو دیده بود و خیلی هم آدم دردمندی بوده، بیچاره بوده. گفته بود که در کهف دیدم که حضرت نشسته، منم نشستم ولی یه سلاح هم به کمرم بستم. کشف مثل خوابه، البته قوی تره، هم مثل میزنم، شما در خواب ببینید که داری از کوه میری بالا، در صورتی که چیه قضیه؟ تو از خوابت خوابیدی. مرحوم آقای طباطبایی صاحب المیزان، ایشون یه کشفای داشت عجیب. یه وقتی فرموده بودن که سرم رو گذاشتم رو کرسی، لب کرسی، دستم رو گذاشتم پیشانم، گذاشتم رو دستم، از این کارا ما هم میکنیم خسته که میشیم.
میگه یه وقتا در میزنن آی طباطبایی فرمودن، حالا که دیگه از دنیا رفته. دم در میزنم، پاشدم رفتم، در وا کردم، دم یه مرد یه دستار به سرش بسته. سلام علیکم. علیکم السلام. میگه من یه سری داشتم برش موندادم، سر رو گفت. برو نراحت نشو، من پنجشنبه حل میشه. خدا حافظ. در بسته. میگه پله آمدم بالا، رسیدم تو اتاق، در اون هین دیدم هنوز پیشونی من به لب کرسیه. فهمیدم بیکشف بوده. کشف خیلی روشنه. بعضی وقتا صاحبش متأخرتر از وقوعش متوجه میشه، بعضی وقتا از اول متوجه میشه، بعضی وقتا متأخرتر از وقوعش. حالا اینا دیگه حرف زیاده، بگذاریم. بالاخره دیده بود که حضرت نشسته و این آقا سیدم نشسته، سلاح هم بسته، سلاح نبوده ها، در حالا در اون عالم سلاح بوده، یه مثلا اسلحه کمری بوده، یه فرض کنید که خنجر بوده، چی بوده، خلاصه بسته بوده به اینجاش. بعد میگه آقا من خیلی آدم دردمندیم، همین طورم بود، گرفتاری داشت. آقا اشاره میکنه به اون ولی خدا که ذکر خیرش میکنم، میگم از بزرگان دلبری میکرد، میفرمد برو سراغ این. این یه دفعه از این حالت فراغت پیدا میکنه. خونه این سید سلسبیل بوده، خونه اون ولی خدا طرفای مولوی بوده، 40 سال پیش 50 سال پیش. بلند میشه با گریه تا اونجا میدوه، خیلی عجیبه ها. میره خودش بندازه تو دامن اون ولی خدا، میگه منو سپرده آقا به تو، مشکلمو حل کن. یه تبسم میکنه میگه آقا سید میدونم سپردم به تو، ولی چرا سلاح بسته بودی؟ ببین میدونم سپردم به من، ولی چرا سلاح بسته بودی؟ آخه که چرا نداره، اگه گفتید که چرا، میگه چرا. اگه کسی خواب ببینه که مثلا رفت کوه، دیگه نمیگن چرا این خوابو دیدی، که میگن کشتم همینطوره. این چرا گفتن این ولی خدا علت داشته، مثل این که احتمال میرود الله اعلم شاید او یه گناهی کرده بوده یا یه خطایی کرده بوده، این در عالم شبیه کشت به صورت سلاح بستن دیده شده بود. این چرا راجع به اون بوده که چرا این کارو کردی که اینطور مجسم بشه برا. دقت فرمودید؟ حتما دقت فرمودید. صلوات بفرستید. بالاخره دیگه زیاد صحبت رو طول نمیدم، مبحث مبحث بزرگی، اگر زنده بودم به خدمتتون خواهم بود. تأکید میکنم که به مراتبش توجه کنید، یعنی از اون اول آدم چه آدم خوبی شد، از اون اول شب اول ملا سنگولی همدانی نمیشه. بله این درک به دل باز میکنن مراتب داره، گفتن یه شن میدن که فقط تو چاله نیفتی. گاهی میگه که چقدر خوب شد دیشب این حرف رو نزدم، اگه میزدم چقدر بد بود. اون همون شمه، دست خودت نیست. یه وقت میبینی یه کاری بنا بود انجام بدی، بدون دلیل انجام ندادی اصلا خودت. فردا میدیدی که اگر انجام میدادی چقدر بد میشد، هیچ دلیلم نبودا. خیلی از این چیزا اتفاق میفته، اون همون شمه، یه شمه، چاله نیفتی. از اون قوی تر این که چند متر جلوترت میبینی. بالاخره اسمش هدایت خاصه است تا برسی به باب سلامه، که میفرماد بتدافعت الابواب الا باب سلامه و دار اقامه. البته به باب سلامت و دار اقامت که رسید نسبت به بشریت خودشه، و الا همونجا بالا پایین میشه، همونجا هم کم میشه زیاد میشه. توجه فرمودید؟ به بالای کوه میرسه بله، اما گاهی باز میاد یه قدری پایین تر، باز برمیگرده. اون استقراری که هیچ دیگر تغییر و تبدیل درش نباشد، اون استقرار مال معصومه. من قابل نیستم، ولی خدا دستم رو گرفت، این از زیارت جامعه کبیره کشف کردم. در اونجا میگوید السلام علی المستقرین فی امر الله. البته مستقرین فی امر الله معانی عدیده دارد، شاید یکیش هم همین باشد که دارد استقرار دارد. عرضم کافی باشد انشاءالله امشب. باز بقیه مطالب هدایت خاصه رو عرض کنم، یا بقیه تفسیر این آیه شریفه رو بعداً
به شما خواهیم گفت السلام علیک یا سیدی یا باب الحوائج یا موسی بن جعفر بن الکاظم. امروز توسل ما به آقا بوده، اینجا هم در خانه منصوب فرزندش متوسل میشیم به آقا صلوات الله علیک یا باب الحوائج. دعبد خزائی شاعر بسیار برومند و مقتدری است. قصیده طولانی سرود در مظلومیت اهل بیت علیهم السلام. عجیب است آقا، من دیدم حتی سنی های متعصب این قصیده را دوست دارن، که یاقوت حموی سنی خیلی متعصبیه ولی در مورد این قصیده می نویسد که و هذه القصیده من اسن المدائح، می فرماید از بالاترین قصیده هاست. آمد خدمت حضرت رضا سلام الله علیه که قصیده خود را عرض کند. معروف است این قصیده را به عنوان قصیده مدارس آیات معروفه. گاهی بعضی ها میگن تاییه دعبل. علا کل حال شرح ها برش نوشته شده، علما خیلی بهش توجه کردن. میگه ابن رسول الله به حضرت رضا سلام الله علیه عرض میکند اجازه میدید من این قصیده رو مطرح کنم که اول شما بشنوید. یادتون باشه عزیزان، برادران، خواهران، این نکته را به خاطر بسپارید. در مورد اهل بیت علیهم السلام هر چه عزاداری بشه، هر کجا، صاحب عزاداری خود وجود نازنین صدیقه طاهر است سلام الله علیها، چون مادره. اینی که دعبل تمام قصیده را خطاب کرده به حضرت که تا دهنش وا کرد اسم مخاطب قصیده را آورد، صدای ناله حضرت رضا هم بلند شد، گفت افاطمه لو خلت الحسین مجدلا فقط ما تعطشانن به شد فراتی. دختر پیغمبر نبودی کربلا، حسین تو با لب تشنه شهید کرده. بیت بعدیش خیلی تنده، از امام زمان باید شرمنده بشم ولی دیگه حالا که گفتم میگم. خدا ببخشه، امام زمان ما را ببخشه. گفت اذن للطنت الخد فاطم عنده و اجریت دمع العین فی الوجنات. دختر پیغمبر اگر بودی کربلا سیلی به صورت خود میزدی و اشک از دیدگان جاری میساختی. قصیده را ادامه داد تا رسید به یک نام که صدای ناله حضرت رضا باز بلند شد. چی گفت؟ گفت و قبرون به بغداد لنفس زکیت. دختر پیغمبر یکی از نور دیده های تو در بغداده و اونم باب الحوائج موسی بن جعفر است. من جان ما به قربانت ای آقا، خدایا قسمت کن بریم، عرض ادب بکنیم، این باب الحوائج رو زیارت بکنیم. بله. بعد حضرت وقتی کمی آرام شد مطلبی فرمود که غیر از این که این مرثیت و مصیبت، شیعیان عزیز دقت بفرمایند که در عین حال معجزه هم هست، چون علم امامته. فرمود دعبل آیا الحاق نکنم دو بیت بر ابیات تو؟ عرض کرد چرا ابن رسول الله؟ فرمود بعد از این به مادرمون بگو و قبرون به توس یا لهام مصیبت. خانم یکی از نور دیده های شما در خراسانه. عرض کردم که ابن رسول الله من از خراسان، در خراسان از شما عزیزان کسی رو نمیشناسم. فرمود چرا دعبل؟ اونم من غریبم. ای برادر، خواهرا، حضرت یه مژده داد اینجا، این مژده را بشنوید. ماه خدا مهدیه خانه منصوب به حضرت، این مژده را بشنوید. منتها دو تا نکته را تذکر میدم. یکی این است که مژده بسیار مهم است. حضرت این رو با حرف تنبیه شروع کرده، الا حرف تنبیه و در مطالب مهم گفته میشه الا. این یک نکته. نکته دوم، این مژده شرطش پاکیزگیه، تقواست. به درد عق والدین، بی نماز، کاهل نماز، مال مردم خور، به درد اینا نمیخوره. شرطش
پاکیزگیه. شما خودتون الحمدلله اهل فضیلت میدونین که میفرماد انما یتقبل الله من المتقین، فقط از پرهیزکاران خدا میپذیره. بعد از تقوا و طهارت بالاخره ما هر چی هم ملاحظه کنیم بازم دریای گناهیم. حالا این مجدر را عنایت کنیم. من خواستم بگم مشروط به پاکیزگیه که دیگه بزرگترین مجده است. از این بزرگتر مجدهی من در مطالعات ناقابلم که طولانیم بوده چیزی نیافتم. فرمود ابل به شیعیانم بگو فمنظارنی فی غربتی کان معی یوم القیامت فی درجاتی، به اینا بگو که هر کس من در این غربت زیارت کنه من در قیامت او را تنها نمیگذارم. به چه زبانی شکر کنیم خدا رو؟ ای خدا بلند میشیم را میفته میریم امام عزیزمون را زیارت میکنیم.